چیزی که زبان فارسی رو اطلاع داد به عنوان شعر، در شعر به تمام دنیا هم گسترش داد و اصلا باعث شد اسلام بشه به قاره هند گسترش پیدا بکنه، شعر عرفانی فارسی بود، مخصوصا سنایی، عطار و مولانا. و بعد که این منسجم شد و همه جا رو گرفت، البته حافظ و سعدی و مخصوصا حافظ، سهم حافظ مثلا نه تنها در گسترش زبان فارسی بلکه در عرفان و تصوف در شبه قاره هند خیلی خیلی زیاده، خیلی خیلی زیاده و کمتر از خود ایران تقریبا نیست. عجیب غریبه. و حتی با وجه انگلیسی ها خیلی سعی کردن زبان فارسی رو در هند از بین ببرن و انگلیسی رو جایگزین اون کنن، چون قبل از اون فارسی بود. حتی بین هندوها و مسلمان‌ها در شمال هند زبان مشترک فارسی بود. با وجه که خواستن این کارو بکنن، علاقه به اشعار عرفانی ما در شبه قاره هند خیلی خیلی زیاد بود و در خود ایران قله ادبیات بسیار غنی ما که انقدر بهش افتخار بکنیم شعر عرفانیه. پس ادبیات ما رو تصوف در واقع تسخیر کرد. نمیخوام بگم تسخیر کرد، یعنی اون یه مرکبی برای خودش قرار داد برای بیان حقایقش به علت قدرتی که زبان فارسی برای این بیان داشت و تونست از این قدرت از کجا می آمد آقای دکتر؟ از این چیز خیلی قابل توجهی. زبان فارسی زبان هند اروپایی است. در این حال با آمدن اعراب به ایران مقدار زیادی واژه‌های عربی وارد زبان فارسی شد و وارد زبان فارسی یک غنای استثنایی پیدا کرد که هم میتونه از ریشه های هند اروپایی و هم ریشه های سامی عربی کلمه بسازه. من الان گفتم کلمه بسازه، کلمه از عربی میاد، سازه از فارسی قدیم میاد، ولی گوش من و شما هر دو فارسیه. منم اصلا اعتقاد به این فارسی سره و اینا نداره، مسخره بازیه. مثل انگلیسی که مقدار کلماتش از آلمانی اینا میاد، مقدار از لاتین میاد، ولی اونا دیوانگی ما رو نمیکنن که در ایران میکنیم که زبان رو پالایش بدیم و زبان کلمات عربی رو بکنم و از مسخره بازی های اصلا امکان پذیر نیست در واقع. اصلا. ولی خب خیلی نیروهای فرهنگی محروم شده این 50 سال 60 سال اخیر و توسط بعضی به خاطر این. حالا من وارد اون بحث نمیشه. به هر حال تصوف توانست زبان فارسی رو که استعداد این رو داشت مرکب بیان حقایق خودش قرار بده و آنچنان این ازدواج قوی بود که طبعا همه قبول میکنن که به تمام زبانهای دنیا غنی‌ترین زبان در شعر عرفانی فارسیه. هیچ زبانی نیست، حتی چینی، سانسکریت، لاتین زبانهایی از قدیم بوده و هزاران مردم نفر به صحبت ممالک مختلف به صحبت میکردن، به اون زبان صحبت میکردن که غنای زبان فارسی. نمیخوام بگم زبان‌ها دیگه قلیل نیست. تازه خود ایرانی ها مقدار زیادی نوشته به عربی دارن که راجب تصوف عرفان که بسیار مهمه. تازه در غنای ادبیات عرفانی به زبان عربی هم خیلی غنیه. خود ایرانی‌ها هم خیلی مهمی داشتن، خیلی مهم که ما حال کپیتال شاید بهش توجه کنیم. از ابن عربی که انقدر معروف بوده، از 150 شرحی که بر فصوص الحکم نوشته شده تقریبا 120 تا ایرانی‌ها نوشتن. 30 تاشو بقیه عربا، هندی ها، مالزی، همه بقیه دنیای وسیع اسلام بگیرید بیشتر از خود ایرانی‌ها نوشتن. ایرانی‌ها همچنین سهم خیلی مهمی دارن در عرفان زبان عربی، ولی زبان فارسی رو تونستن پرورش بدن و این در واقع خیلی من در ایران مخالف کردن از کار. خب من سال رئیس دانشگاه تهران بودم، همه احساس من مدافع زبان فارسی باشم و بودم ولی من همیشه گفتم که زبان فارسی این غنا رو پیدا کرد در اثر ازدواج با
کلمات تصور. عربی بود. ما یک دونه ابن سینا در دوران ساسانی نداریم. همین میگه داشتیم، همه رو کشتن، همه با کلاهاش رو بین بردن. اگه کلاه بود اسم شما میشنیده بودیم. چون که مثلا معماری خیلی زیبایی در دوره ساسانی هخامنشی ساختن، هنوز باقیش هست. ما هنوز بدیم تخت جمشیدی هست، بستان فلان جایی با نقش رستم هست، جور جاها هست. نقش رستمی هست، جاهای مختلف اینجوری هست، هنوز هم بهش افتخار میکنیم. چرا ما یک دونه حافظ در دوره ساسانی نداریم؟ یک دونه سعدی در دوره هخامنشی نداریم؟ اینو اثر اسلام میدونید یا اثر زبان عربی؟ هیچ کدوم. اثر زاییده شدن زبان فارسی که در اثر آمدن اسلام به ایران بود و ازدواج بین زبان هند اروپایی که زبان پهلوی دوره ساسانی بود با زبان عربی از لحاظ نه صرف و نحو بلکه از لحاظ کلمات که زبان فارسی زاده شد و این قنا رو پیدا کرد که زبان‌های منحصر به فرد دنیا که میتونه از دو خانواده زبان در واقع کلمه بگیره، هند اروپایی و سامی به قول زبان شناسای فعلی.